سغرا، چی شده امروز خیلی ساکتی؟ نه خیر آقا، یه خورده ناخوش احوالم. دارو خوردی؟ پیش دکتر رفتی؟ نه آقا، الان خودم خوب میشم. تو این مسائل نباید بیخیال باشی. بری من تو رو پیش دکتر میبرم. نه نمیخواد، من بعدم میرم، شما زحمت نکشین. ببینم سغرا، تو امروز نگفتی که باید واسه کار به یه خونه دیگه بری؟ همه چی خوبه؟ خب آقا، من کار اون خونه رو ول کردم. چرا؟ دلیلش چی بوده؟ شما دلیلشو نمیفهمین. لطفا نپرسین. من نمیفهمم یا تو نمیخوای بگی؟ نه همچین چیزی نیست، فقط نمیخوام غیبت کسی رو کرده باشم. حرف زدن پشت سر بقیه غیبت محسوب میشه. سغرا، آدمای تحصیل کرده اینجور حرف نمیزنن که تو میزنی. میفهمی چی میگه؟ از کجا این حرفا رو یاد میگیری؟ تو هر حرفت یه گیرایی هست که نمیفهمم. من آدم تحصیل کرده ای نیستم، اما اینو میدونم که بعضی چیزا رو با گذر عمر یاد میگیری و میفهمی. تو هیچ وقت در مورد خانوادت حرفی نزدی. اگه خانواده ای بود که میگفتم. معذرت میخوام، نباید سوالای شخصی بپرسم، میدونم. من امروز دیر سر کار میرم، تو خونه کار دارم. یه لیوان چای واسم میاری؟ چشم. سغرا، تو تا امروز در مورد شوهرت چیزی نگفتی. اون مرده. معذرت میخوام، نمیدونستم. منم نمیدونستم قراره انقدر زود بمیره، قبل اینکه تاوان کاراشو بده. تاوان؟ زندگی کردن تو این دنیا همینجوریه دیگه، باید تاوان بدی. نه سغرا، این دنیا جای قشنگیه، واسه زندگی کردن نباید تاوان پس بدی. تاوان و سزا رو اون دنیا میدی. از این زندگیت لذت ببر، همه چی رو فراموش کن. من همیشه ازش متنفرم. این که خودتو دوست داشته باشی بهتر از متنفر بودنه. بعد میبینی که زندگیت عوض میشه. زندگیم که عوض شده آقا. این افکار و احساسات آدماست که بستگی به خودشون داره. تو هر چقدر به خودت سخت بگیری همونقدر سخت میگذره، میفهمی؟ هر چی میخواست بشه شد دیگه، اینطور نیست؟ فراموششون کن، قدم به جلو بردار. میفهمی چی میگم؟ نترس. میرم براتون چایی بیارم. خدا رو شکر که اومدی. زود باش برو باغچه رو تمیز کن. خانم، میگم میشه حقوقمو زودتر پرداخت کنی؟ چرا زودتر میخوای؟ من دیگه نمیخوام بیام. آخه چرا؟ خانم لطفاً فقط حقوقمو بدی. آها، تو از حرفای دیروز من ناراحت شدی؟ ببین سغرا، دیروز فشار خونم یکم بالا بود. من ازت عذر میخوام، باشه؟ نه خیر خانم، معذرت نخواین، من همچین چیزی نمیخوام. پس بگو دلیل چیه که میخوای بری؟ دلیلی نداره خانم. اگه اینجا رو ول کنم به کارهای دیگم بهتر میرسم. ببین من با نیم ساعت یا 1 ساعت تأخیرت مشکلی ندارم. تو دیر بیا ولی کارتو ول نکن. من از کارت خیلی راضیم، منو دست تنها نذار. اما من کاری که آبروم اونجا در خطر باشه رو اصلا دوست ندارم خانم. چی داری میگی سغرا؟ مگه ما بهت بی احترامی کردیم؟ ما که تو رو
عضوی از خانواده‌مون میدونیم. خانم منم خودم عضوی از خانواده شما میدونستم، اما خب نمیتونم جای شما رو بگیرم. چی؟ این چه مزخرفیه داری میگی؟ خانم راستش آقا دیروز به من یه پیشنهادی دادن، بهم پیشنهاد ازدواج دادن. حتما دلشون به حال زندگیم سوخته. همین. تو چطور جرأت میکنی به شوهر من همچین تهمت بزرگی بزنی؟ من نمیخواستم بهتون چیزی بگم خانم، من حتی نمیخواستم چیزی رو پنهون کنم. شما فقط حقوقمو بدین، من از اینجا میرم. تو؟ اینجا چه کار میکنی؟ وقتی یه رابطه ای نابود میشه باید یه فکری به حالش کرد. وایسا، من زن بدفکر رو عقب مونده مثل تو زندگیم ندیده بودم. من به خاطر خدا میخواستم کمکت کنم. اون وقت تو؟ خجالت بکشین آقا، اسم خدا رو به زبونتون نیارین. بد چشمی و نیت بدتون از همون روز اول فهمیدم. ساکت موندم چون به این کار نیاز داشتم. عجب، به خاطر کار نیت بد و چشم هیزو هر دوشو میتونی تحمل کنی. نمیتونستی از من بپرسی؟ این به نفعت بود زنی که یه احمق. خجالت بکش، من دیگه میرم. وایسا، نمیتونستی دهنتو ببندی؟ همه چی رو به زنم گفتی. به فکر آبروی خودت نبودی، حداقل به فکر آبروی من میبودی. آها، یادم رفته بود که فقط شما تو این جامعه آبرو داری. بالاخره مردی. من اگه بخوام تو یه دقیقه میتونم تو رو بدنامت کنم. حرفمو که فهمیدی؟ آره، شما کار دیگه ای بلد نیستی. آسون ترین کار بردن آبروی یه زنه. زنی مثل تو کجا تو این جامعه آبرو داره؟ هر کی بخواد میتونه ازت استفاده کنه. وایسا، من زن بدفکر رو عقب مونده مثل تو زندگیم ندیده بودم. من به خاطر خدا میخواستم کمکت کنم. اون وقت تو؟ خجالت بکشین آقا، اسم خدا رو به زبونتون نیارین. بد چشمی و نیت بدتون از همون روز اول فهمیدم. ساکت موندم چون به این کار نیاز داشتم. عجب، به خاطر کار نیت بد و چشم هیزو هر دوشو میتونی تحمل کنی. نمیتونستی از من بپرسی؟ این به نفعت بود زنی که یه احمق. خجالت بکش، من دیگه میرم. وایسا، نمیتونستی دهنتو ببندی؟ همه چی رو به زنم گفتی. به فکر آبروی خودت نبودی، حداقل به فکر آبروی من میبودی. آها، یادم رفته بود که فقط شما تو این جامعه آبرو داری. بالاخره مردی. من اگه بخوام تو یه دقیقه میتونم تو رو بدنامت کنم. حرفمو که فهمیدی؟ آره، شما کار دیگه ای بلد نیستی. آسون ترین کار بردن آبروی یه زنه. زنی مثل تو کجا تو این جامعه آبرو داره؟ هر کی بخواد میتونه ازت استفاده کنه.